ده. سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به کانال گرین واک. امیدوارم که هر جایی از دنیا که هستین حال دلتون خوب باشه، شاد و پیروز و سربلند و پر انرژی باشید. در این ویدیو داریم میریم به یکی از پارک های معروف تبریز، شاهگلی، که یکی از پارک های خیلی زیبا و جذاب برای مردم تبریز و مردم ایران به حساب میاد. دوستان با من همراه باشین که از پله ها بریم پایین تر و بتونیم عمارت شاگلی یا الگلی را بهتر و از نزدیکتر مشاهده کنیم. شهر تبریز به علت کوهستانی بودن هوای خیلی سردی داره و 104 روز از سال رو هوای فوق‌العاده سردی داره و در فصل تابستان معتدله و بهترین موقع برای کسایی که میخوان توی هوای گرم و نسبتاً خوبی بخوان بیان تبریز و از تبریز دیدن کنن، بهترین موقع میتونه فصل تابستان باشه. خب بریم در مورد با این پارک یا همون باغ شاهگلی به توضیح بدم که اینجا در 7 کیلومتری مرکز شهر تبریز واقع شده و یه مکان خیلی دنج و خوب برای استراحت و گردش و تفریح به حساب میاد. البته اینجا اسم جدیدش الگلیه و قبل از انقلاب نام شاهگلی بوده و خیلی ها الان هم شاهگلی صدا میزنن و معناش به این صورته که یعنی استخر شاه یا استخر مردم. قبل از دوره صفویه اینجا یه استخر بزرگ بوده که به عنوان منبع ذخیره آب استفاده می شده برای آبیاری باغ‌های اطراف اینجا. در حال حاضر از کاخ الگلی به عنوان رستوران استفاده میشه و گردشگران میتونن که غذای مورد علاقه‌شون رو در این رستوران میل کنن. این پارک امکانات رفاهی دیگه ای داره مثل قایق سواری، مینی گلف، سنگ نوردی، بیلیارد و دارت و دوچرخه سواری و کافی شاپ هم داره و فروشگاه های مواد غذایی که میتونین از اونها استفاده کنید.